نام شعر بعدی عقرب زلف کجت که شعر منسوب به ناصرالدین شاه هستش. عقرب زلف کجت با قمر قرینه، تا قمر در عقرب کار ما چنینه. کیه کیه در میزنه من دلم میلرزه، در و با لنگر میزنه من دلم میلرزه. ای پری بیا در کنار ما، جان خسته را مرنجان. از بر مرو خصم جان مشو، تا فدای تو کنم جان. نرگس مست تو و بخت من خرابه، بخت من از تو چشم تو از شرابه. کیه کیه در میزنه من دلم میلرزه، در و با لنگر میزنه من دلم میلرزه. ای پری بیا در کنار ما، جان خسته را مرنجان. از بر مرو خصم جان مشو، تا فدای تو کنم جان. نام شعر بعدی صبر خدا هستش، از معینی کرمانشاهی. عجب صبری خدا دارد، اگر من جای او بودم همان یک لحظه اول که اول ظلم را می دیدم، از مخلوق بی وجدان جهان را با همه زیبایی و زشتی به روی یکدیگر ویرانه می کردم. عجب صبری خدا دارد، اگر من جای او بودم که در همسایه صدها گرسنه چند بزمی گرم عیش و نوش می دیدم، نخستین نعره مستانه را خاموش آن دم بر لب پیمانه می کردم. عجب صبری خدا دارد، اگر من جای او بودم که می دیدم یکی عریان و لرزان، دیگری پوشیده از صد جامه رنگین، زمین و آسمان را واژگون مستانه می کردم. خب نام شعر بعدی غنچه بیارید شاد اومد، سیروس آریانپور. غنچه بیارید لاله بکارید، خنده برارید میره به هجله شاد اومد. بعل برون گل می تکونه، دسته به دسته دونه به دونه شاد اومد. کف بزنید و شادی کنید، نیت به دومادی کنید. چه بلنده موی بافتش، چه قشنگه تازه عروس. چه قشنگه شوخ و شنگه همه رنگه مثل طاووس. خوش به حال شادوماد رو جهازش، خنده نازش سینه بارش مرمریه. همه دورش آینه و شمدون، پرده ایوون کرکریه. غنچه بیارید شادان، لاله بکارید خندان. دوماد کجایی دستاش حناییه، عشقش خداییه گل